ببین واقعا مزهش حرف نداره. عالیه، عالی. ده تا غذا که باورت نمیشه با هواپز انقدر خوب بشه. اولیو با یه دسر شروع میکنم، کرم کارامل. سلام، اینجا همدیگیه، خیلی خوش اومدین. باورت میشه توی هواپز بشه یک کرم کارامل به این خوشرنگی و خوشمزگی در آورد. بریم سریع سراغ مواد اولیه و آموزشش که بهتون بگم چی کار باید بکنیم. ما احتیاج داریم به شکر خامه، شیر، تخم مرغ، مقداری آب و عصاره وانیل. یعنی مواد اولیه واقعا کمی داره و درست کردنش هم فوق العاده راحته. فقط چند تا قلق داره که اگه اونا رو رعایت کنین کرم کاراملتون واقعا عالی میشه. و درست کردنش تو هواپز هم به طور جداگانه باز چند تا نکته داره که اونم بهتون میگم. برای شروع ما توی یه دونه قابلمه مقداری 1/2 پیمانه شکر، 1/4 لیوان آب رو اضافه میکنیم. اینو یه مقدار هم میزنم، خیلی کم. بعد اینو همینجوری میذاریم روی گاز تا حرارت ببینه و این کاراملی بشه و حین اینکه داره حرارت میبینه اصلا نباید همش بزنیم. فقط میتونیم روی گاز اینو به این صورت تکونش بدیم که حالا بهتون نشون میدم. خب بچه‌ها، رنگ شکر یه ذره کهربایی که شد، یه قاشق آب سرد بهش اضافه میکنیم تا دماش یکم بیاره پایین تا شکر نسوزه. بلافاصله همش میزنیم و از رو حرارت برش میداریم. بعد هم کارامل رو به کف قالباتون اضافه کنید. حواستون باشه خیلی سریع باید این کارو بکنید چون خیلی زود خنک و سفت میشه و خیلی سریع اینطوری کف قالباتون بچرخونید تا کاملا پخش بشه. نکته‌ای که هست حواستون باشه شکر خیلی داغه و دستتون اصلا بهش نخوره. خب حالا توی یه دونه قابلمه دیگه شیر و خامه رو با هم مخلوط میکنم. این خامه هم درصد چربیش یه مقدار کمه، واسه همین برای اینکه خوشمزه تر بشه بهتر که خامه پرچرب باشه. همون خامه صورتی های صبونه عالیه واقعا. اینجا حالا من رفتم پیدا نکردم مارکت. میخوام یه قاشق از این خامه پرچرب هم خامه بهش اضافه کنم. با این یکی خامه مخلوطش میکنم. خوب که مخلوط شد شیرم بهش اضافه میکنم و میذارم روی گاز که گرم بشه. نباید بجوشه اصلا. روی گاز که گذاشتین حرارت که دید، بعد از گذشته چند دقیقه وقتی میبینید که شیر داره دورش حباب میزنه کافیه و خاموش میکنید، میذارید برای ادامه دستور. ولی اگرم دم و سنج دارین باید تا حدود 70 درجه سانتیگراد گرم بشه و اصلا نباید شیرتون بجوشه. حالا توی ظرف دیگه 4 تا تخم مرغ و همراه شکر و یه قاشق عصاره وانیل، یه قاشق سرپر باید باشه. اینو مخلوط میکنیم در حدی که فقط صاف و یک دست بشه و اصلا نباید کف کنه. خیلی آروم اینو مخلوط میکنیم. تخم مرغمون که یه مقدار هم زده شد و صاف و یک دست شد، شیرمون که گرم شد، ما اول برای اینکه زردمون زود نپزه یه ملاقه از شیر بهش اضافه میکنیم و سریع همش میزنیم برای اینکه زردمون نپزه تا دمای زرده با دمای شیر تقریبا یکی بشه. بعد دیگه میتونید کل شیر رو اضافه کنید. الان دیگه دمای زرده بالا اومده. کل شیر رو اضافه میکنم. حالا من میخوام یه مقدار زست لیمو هم بهش اضافه کنم برای خوش هم شدنش. حالا تو این قسمت یه صافی میذارم و شیر گرم رو کم کم، حالا هر طوری که راحتین، این موادتون رو به این قالباتون اضافه میکنید. توی مرحله کاری که میکنیم هواپز رو حتما بذارید گرم بشه. اگه پیش گرمایش اتومات داره که خب روی پیش گرمایشش بذارید، اگر نه به صورت دستی روی درجه 200 مدت زمان 5 دقیقه بذارید که کامل گرم بشه. خب بعد اینکه 5 دقیقه گرم شد، کف سبد هواپز یه مقداری من آب میریزم.
از قبلش هم میتونستیم بریزیم، کافیه. میذارم داخل هواپز. هواپز رو میذاریم رو درجه 140، مدت زمان 45 تا 50 دقیقه. من 50 میذارم، 5 دقیقه آخر چکش میکنم. و زمانی که روی کرم کارامل یه ذره باید حالت طلایی بشه، حالا بهتون نشون میدم. میخوام درش یه ذره باز کنم چه شکلی شده. اوه خیلی خفن شده. دل تو دلم نیست سریعتر خنک شه بخورم. اینجوری نترسیده. خوب شده، بوی خوب میده. نکن 20 ثانیه مونده اینا. خب بیا باز کنیم ببینیم چه شکلی شد. بچه ها خیلی خفن شده. ایشالله که وسطش پخته. الان توی این مرحله ما باید همینجا دستگاه رو من خاموش میکنم و میذارم یه مقداری یه رو 20 دقیقه تو هوای محیط بمونه، یکم خنک شه. بعد از اون روشو کیسه میکشم، تلفن میکشم و میذارم داخل یخچال. یه چند ساعتی هم توی یخچال میمونه و بعد از اون حاضره. امیدوارم که از این دستور لذت برده باشید. اگه ویدیو رو دوست داشتی لایک و کامنت یادت نره. اگرم کانال رو سابسکرایب نداری حتما سابسکرایب کن، چون کلی دستور جدید دیگه هم میخوام بذارم. همدیگه رو به دوستاتم معرفی کن. حالا نمیدونی ویدیوی بعدی چیه.